درود به شما بینندگان گرامی افق برابری. در برنامه این هفته مصاحبه‌ای داریم با مهمانان عزیز مهنوش شفیع و فرهاد شعبانی. موضوع بحث این هفته در رابطه با اول ماه مه و موقعیت زنان کارگر میباشه. تأثیرات و پیامد بحران و بیکارسازی های گسترده زنان کارگر رو در موقعیت به مراتب دشوارتری قرار داده، در حالی که بر اساس گزارش مرکز آمار ایران فقط 14% از زنان ایران به بازار کار راه یافتند. نرخ بیکاری زنان چند برابر مردان است، اما زنان کارگر بیشتر از مردان در معرض تیغ اخراج قرار دارند. بسیاری از زنان کارگر که با تقبل شرایط اسفناک در کارگاه‌های کوچک تولیدی کار می‌کنند، از شمول قانون کار خارج هستند و دستمزد بسیار کمتری از همتایان مرد خود و پایین‌تر از حداقل دستمزد تعیین شده دریافت می‌کنند. اون بخش از زنان کارگر که در صنعت خانگی با کمترین دستمزد اجیر سرمایه داران میشن و به کارهای مانند بسته‌بندی کردن مواد غذایی و یا سرهم کردن قطعات الکترونیکی و یا کارهای مشابه اشتغال دارن و شمارشان رو به افزایشه، از هیچ گونه مزایایی برخوردار نیستن. شرط سخت کار و به حقوقی این بخش از زنان کارگر نیز در بخش کشاورزی که به کار اشتغال دارن اسفناک‌تر هست. این خیلی میلیونی زنان کارگر در موقعیت فرودستری از مردان کارگر قرار دارن و در برابر کار و با تخصص مشابه دستمزد و مزایایی به مراتب کمتر از مردان دریافت میکنن. به همین دلیل بیشتر دوست داریم در این رابطه صحبت کنیم با عزیزان مهمان این هفته ما. مهمانان گرامی به برنامه این هفته ما خوش اومدید و ممنون که دعوت ما را قبول کردید برای این برنامه، ویژه برنامه در رابطه با اول ماه مه. مرسی، منم به شما سلام میکنم، بیننده هاتون، و با تشکر از اینکه این فرصت رو میدید. خیلی ممنون. منم از شما تشکر میکنم که منو به این برنامه دعوت کردی و فرصتی دادی که از دریچه برنامه افق برابری در خدمت بینندگان برنامه تلویزیون کومنه باشیم. خیلی ممنون مهنوش عزیز. اگه اجازه بدیم من بحثمو از شما شروع کنم. همونطور که میدونید در آستانه اول ماه مه هستیم. دوست دارم در رابطه با وضعیت زنان کارگر مروری داشته باشیم، هم از نظر اقتصادی و سیاسی وضعیت زنان کارگر در شرایط حال حاضر در چه وضعیتی قرار دارن. به طور عموم اگه توضیحاتی بدی خیلی ممنون میشم. من بیشتر مایلم که صحبتمون رو شروع کنیم به یاد دو زن کارگری که اخیراً در
در یکی از این تولیدی ها در تهران به اثر آتش سوزی کشته شدن، یعنی جونشون از دست دادن و در واقع به علت نبود امکانات امنیتی، امکاناتی که بتونه اونا نجات بده، متاسفانه اینا از بین ما رفتن. بعد در مورد وضعیت کارگران، شما در شروع برنامه یه توضیح کلی دادن که به نظر من به درستی خطوط کلی شرایط کنونی رو بازگو کردیم. من چیزی که میتونم اضافه کنم یکی این که با روی سر کار آمدن دولت روحانی شرایط همونطوری که داریم میبینیم، یعنی نکاتی کرد، شرایط بدتر هم شده و مسئله گسترش بی‌حقوقی ها، گسترش فقر در جامعه رو ما هم داریم میبینیم که بیشتر شده و هم خواهد بود. من یادم که همون روزه اولی که روحانی سر کار اومد به سر مسئله صحبت هایی که میکردم با کشور شرکت های خارجی، اینا توی یکی از این رادیو تلویزیون بی بی سی بود فکر میکنم نوشتن که یکی از این رؤسای شرکت های خیلی بزرگ میشه بود که روحانی خیلی قراردادهای جالبی به ما پیشنهاد میکنه، حالا لغتی هم که به کار بزن سکسی به عنوان اینکه اینقدر یعنی واسه ما جالبه و ما میدونیم و حالا دیدیم که این پروسه که پروسه خصوصی سازی یا نئولیبرالیسم که از دوران رفسنجانی شروع شد چجوری چقدر وضعیت مردم رو بدتر کرده، هرچند که قبلش هم خوب نبود از اینکه هم. ولی یک چیزی که من میخوام یک کمی روش بیشتر تکیه کنم اینه که مسئله زنان کارگر و زحمتکش، وقتی که ما به یک زن نگاه میکنیم در این جامعه، یک زن به عنوان انسان فقط کارگر نیست، یک زن کارگر، پرستار، بهیار، زن خانه‌دار، همسر، مادر، دختری که میخواد بره درس بخونه، کار بکنه، زندگیشه، یعنی در این کلیت به این انسان که نگاه میکنیم اینه که تمام مسائلی که تو این جامعه به وجود میاد، تمام بی‌حقوقی ها، چه سیاسی، چه اقتصادی، تمام اینا در زندگی این انسان تاثیر مستقیم داره. الان شما این مسئله فقر و مسئله بیکاری سازی ها داره که در نظر بگیرین، زنان خانه‌دار چقدر وضعیتشون بدتر شده به خاطر مسئله فقر. یعنی تو به هر حال باید یه چیزی رو سرهم بندی کنی بیاری سر سفره. حالا اینی که همین زن خانه‌دار خیلی عظیمشون توی خونه همونطور که خودت هم اشاره کردی مسئله به کارهایی که مثلا مونتاژ و کارهای اینا میپردازن، یعنی یه کار مضافه که هیچ جا حساب نمیشه غیر از اینی که تو نقش تو به عنوان تولید کننده نیروی کار به عنوان یک زن توی زن خانه‌دار داری توی خونه کار میکنی و این نیروی کار این بچه داره پرورش روش میده و تمام کار سنگین و خسته کننده و ملال‌آور کار خانگی رو دوشته و هیچ جوری به هیچ جا حساب نمیشه و خیلی بی ارزش تو جامعه به اون نگاه میشه، در صورتی که این چه سود عظیمی به سود سرمایه داره، جیب سرمایه داره میره. از اون طرف زنایی هستن که مسئله خود محل محیط کار که فشارها بیشتر داره میشه، اصلا این قوانینی که شما در نظر بگیرید همین الان مثلا هی هر روز به قول معروف از این باغ بلی میرسن، مثلا شما فکر بکنید اخیرا غیر از مسئله طرح تعالی خانواده که مطرح شده که اینکه زن رو به هر شکل شده از بشینن تو خونه بیشتر بچه بزن، حتی من همین اخیرا داشتم میخوندم یه طرحی با دو فوریت رفته مجلس که کسانی که هر جوری تبلیغ یا اقدام بر به نفع سقط جنین یا اینکه برداشتن رحم، بستن لوله ها یا نه چیزی که به عقیب شده باشه، این به عنوان جرم شناخته شده، دو تا پنج سال بخواد زندان بذارن واسه این. خب وقتی که هیچ امکانی واسه بچه نگه داشت، بچه دار شدن نیست، یعنی بچه تو هیچ نوع اقتصادی، این دولت نیست که هیچ کاری واسه دیدن بکنه، این خانواده است، این مادر و پدر اون بچه هم هست، مسئولیت اقتصادی و سیاسی و اقتصادی بچه ها دارن، وقتی هیچ امکانی نیست ببینید چه فشار مضاعفی چندین برابری میتونه به این خانواده ها بیان. و من یا اینکه مثلا آمار میخونی که زن 47,000 در 18 ماه گذشته 47,000 نفر زن
کسانی که رفتن مرخصی زایمان و 6 ماه مرخصی رفتن بعد از اینکه برگشتن سر کارشون اخراجشون کردن. اینا یعنی میخوام بگم در این اگر به زن به خصوص زن کارگر فرودست جامعه به شکل تمام قدش نگاه کنی، اینیه که اون وضع اقتصادیه و این وضع سیاسیه و اینا در تمام این مسائل یک به یک در زندگی این زن تاثیر گذاشته میشه، تاثیر داره و متاسفانه وخامت بیشتر اوضاع رو آدم میبینه تو این دورانی که الان شروع شده، این مرحله که گسترش و عمق همون شرایط قبلیه. و اینی که حالا مسئله مبارزات اینا به چه شکله که هست یعنی اون دیگه مسئله که میتونیم بعدا بپردازیم. من خواستم بیشتر به این نکتهش اشاره داشته باشم. فرهاد مهرنوش، در رابطه با اینکه در حکومت روحانی و خامت وضعیت زنان رو بیشتر سخت‌تر شده صحبت کرد، شما نظرتون چیه در این رابطه؟ من به طور کلی پاسخم به سوال شما در مورد موقعیت زنان در جامعه ایران هم میتونم در یک جمله کوتاه بهتون پاسخ بدم، هم میتونم تشریح بکنم. اما به باور من درباره موقعیت زنان در جامعه ایران میشه کتاب خوند. در یک جمله اگه بخوام بگم، وضعیت زنان در جامعه ایران و پیشاپیش اونها زنان کارگر و زحمتکش فلاکت بارتر از فلاکت. یعنی باور کنید ما که میخونیم، من یک زن کارگر نیستم که در جامعه ایران زندگی بکنم که بچه دارم، شوهر دارم، به محیط کار میرم، تصویری عینی به شما بدم، منتها از همون چیزهایی که میبینم میخونم این تصویر رو به دست میارم. ببینید زنان در جامعه ایران حق اشتغال ندارن، در این قلم رو تحت تبعیض قرار میگیرن، یعنی درصد خیلی کمی مشغولن. معلومه که در وقتی که درصد خیلی کمی مشغول به کارن، معنیش این نیست که حق اشتغال براش به رسمیت شناخته شده، معنیش اینه سرمایه در قلمروهای نیاز به وجودشون داره، به همون دلیل در اون قلمرو به کارشون گرفته. و الا در جامعه‌ای که مرکز آمار دولتش میگه که آمار بیکاری در میان زنان بالای 50% و شما در این مقدمه اشاره کردی که فقط 14% از نیروی کار زنان در بازار کار به کار گرفته شدن، معنیش اینه که زنان حق اشتغال ندارن. یک. دو، اونایی که حق اشتغال دارن امنیت شغلی ندارن. زن کارگری که تو محیط کارشه با هر تکونی که به سرمایه و کارگاه های تولیدی صنایع خورده میشه، اولین کسیه که مشمول تعدیل نیروی انسانی قرار میگیره و از کارش اخراج میشه بدون هیچ گونه تامین اجتماعی که بیرون از محیط کارش بهش داده بشه. در محیط کارش امنیت شغلی نداره، در محیط کارش امنیت جانی نداره زن کارگری که در محیط کارش داره کار میکنه. شما نگاه بکنید بیماری های شغلی زنان کارگر رو بیارید بررسی بکنید، آتروز، دیسک کمر، بیماری های زنانه و مرگ زودرس. طول عمر زنان در ایران کمتر از مردانه. این زنان تأمین اجتماعی ندارن، یعنی از بیمه های اجتماعی که حتی در جامعه ایران ظاهرن گویا وجود داره زنان ازش محرومن. چرا؟ به دلیل اینکه اکثریت زنان جامعه ایران در کارگاه های زیر 10 نفر کار میکنن که از سال دهه 80 به این سو این کارگاه ها از شمول قانون کار خود جمهوری اسلامی هم خارجن. در قلمرو دستمزد زنان در ماراتون زندگی بسیار عقبتر از مردان کارگرن. شما تصور بکنید در جامعه ایران یه ماراتونی وجود داره و تحت عنوان زندگی و همه ما به سمت این ماراتون هدف داریم میدویم. خود طبقه کارگر که من اگر فرصت شد در جای دیگه بیشتر توضیح میدم، تو این ماراتون زندگی برای تأمین هزینه های زندگی خانوادهش قدم ها عقبه به نسبت استاندارد های زندگی. زن کارگر خیلی عقبتر از اونه. چرا؟ چون صاحبکاران و کارفرماها
اون دستمزد حداقلی که خودش سه مرتبه زیر خط فقره رو به زنان پرداخت نمی‌کنن. اگه اجازه بدید سر مسئله دستمزد بعداً بیشتر صحبت می‌کنم. منتها می‌خوام بگم که شرایط کارشون هم سخت. زنان کارگر در کوله پاسخانه‌ها کار می‌کنن، در کارگاه‌های کوچک کار می‌کنن، در قالی‌بافی‌ها کار می‌کنن، در شرکت‌های حتی بزرگ هم اگر کار بکنن، شرایط کارشون به نسبت کارگران مرد هم دشوارتره. زنان مجبورن 12 تا 15 ساعت کار بکنن. دروغ نیست که زنان کارگر در کوله پاسخانه‌ها 15 ساعت ساعت کارشونه. و کل خانواده رو سازماندهی میکنن برای اینکه بار گران و سخت این کار رو بر دوش همشون سرشکن بکنن. قالب ریزشون، قالب سازشون، بار جمع کنشون، همه اینها تو خانواده سر. در یک جمله اگه بخوام بگم، ما در این امروز الان زنان به شغلهایی که وارد شدن، بعدن بهش اشاره میکنم، که برای جسم و جانشون زیان آوره. زنان کولیبر داریم ما در نوار مرزی کردستان که در این موقعیت با مردان برابر شده، کول میکشن 70 کیلو وزن رو روی دوششون میذارن، وزنی که برای مردانی که گویا بنا به طبیعت از زنان قوی ترم هستن، غیر قابل تحمل بردنش کیلومترها، زنان برای این که بتونن بقای خود و خانواده هاشون رو در جامعه، در این جامعه مصیبت زده ایران تضمین بکنن، کولبری میکنن. زنان دست فروش مترو شدن که خودش حکایت ها و داستان هایی داره اخیرا و به یکی از عرصه های کاری تبدیل شده. مسئله کردستان صحبت کردی، خیلی دوست دارم بیشتر توضیح بدی که آیا فرقی هست در بین زنان کارگر؟ یکی از نشانه های این تفاوت در اینه، ما در کردستان به دلیل اینکه اولا خود کردستان علل عموم به لحاظ اقتصادی آگاهانه عقب نگه داشته شده، جمهوری اسلامی حاضر به هیچ گونه سرمایه گذاری پایه‌ای و ساختاری در کردستان نیست، تحت عنوان این که در کردستان امنیت پایدار برای سرمایه وجود نداره. حتی خود سرمایه‌داران کرد هم امروز این عرق ملیشون رو کنار گذاشتن، سرمایه هاشون رو میبرن چین و دبی و کشورهای دیگر و اونجایی که امنیت وجود داره سرمایه گذار میکنن. به این دلیل کردستان علل عموم به لحاظ اقتصادی عقب مونده و بدتر از این، موقعیت زنان بسیار بدتره در کردستان به همین دلیل و به این اعتبار. چرا ما پدیده ای رو داریم تحت عنوان خودکشی زنان کرد؟ خودکشی زنان کرد اساسا منشأ اقتصادی و فقر داره، منشأ های دیگر هم داره. من نمیگم تنها منشأ اقتصادی داره، این قدرهای ناموسی، این فشارهای اخلاقی که به زنان میاد، ازدواج هایی که به زور زنان رو شوهر میدن، دختران خردسال رو به پیرمردان میدن و زندگی مصیبت باری رو بهشون تحمیل میکنن، اینا هستش. منتها اساس مسئله منشأ اقتصادی داره و در کردستان موقعیت زنان بسیار دشوارتر از مردان. شمار زیادی ما در صحبتامون از مهاجرت، از حاشیه به مرکز، از ایران به خارج از کشور داریم. اخیراً در شهرهای بزرگ ایران، مشهد، شیراز، تهران، کودکان کار و خیابانی دختر کرد شناسایی شدن، زیادم هستن کودکان مهاجر کرد که کودک کار و خیابونیان همگام و همدوش با کودکان دختر افغانی در شهرهای بزرگ ایران شناسایی شدن توسط این کانونهای مدافع حقوق کودکان کار و خیابانی. این شرایط و موقعیت زنان در جامعه ایران، میخوام این نکته رو بهتون بگم، درست این شرایط همین الان، شاید صحبت هم طولانی بشه در این رابطه، جهت اطلاع همه بینندگانی که میبینن، در ایران روز جهانی زن وجود نداره. در ایران روز تولد فاطمه دختر محمد ابن عبدالله، همسر علی ابن ابی طالب، مادر حسن و حسین، به روز جهانی زن تبدیل شده. اونم نه به اعتبار وجود خودش به عنوان فاطمه، بلکه به اعتبار محمد، به اعتبار حسن و حسین، به اعتبار علی. و در ایران قرون جمهوری اسلامی برم، به جای یک روز کارگر یک هفته کارگر رو برامون گذاشته، بعد به جای یک روز یک هفته برای زن گذاشته که از اول اردیبهشت شروع میشه، پنجم تموم میشه. پنجم که هفته زن تموم میشه، هفته کارگر شروع میشه از پنجم که یازدهم تموم میشه. شما نگاه بکنید، دو قش، یک طبقه و یک قش در جامعه ایران تحت شدیدترین و وحشیانه ترین ستمها قرار گرفتن، اما جمهوری اسلامی براشون هفته میگیره. شروع شده،
یعنی الان امروز شنبه است که این برنامه افق برابری پخش میشه، خامنه ای روز شنبه سخنرانی کرد در مورد زنان، حسن روحانی روز یک شنبه سخنرانی کرد، روز شنبه از خانم آقای رئیس جمهور در کاخ سعدآباد برای خانم‌های وزرا و سفرا و سفارتخانه‌های جمهوری کشورهای دیگر در ایران به مناسبت تولد فاطمه ضیافت شام داده. یعنی صحبتی که شما در برنامه افق کارگر صحبت کردید در رابطه با اینکه هفته کارگر گذاشته جمهوری اسلامی یه روزو به خاطر روز زنان کارگر اسم گذاری کرد، اختصاص داده، یه هفته هم هفته زن این به چه مناسبتیه؟ مناسبت هفته زن همونطوری که عرض کردم روز جهانی زن 8 مارس رو زیر گرفته جمهوری اسلامی و به جای اون تولد فاطمه رو مبنا قرار داده و یک هفته رو تحت عنوان هفته زن معرفی کرده که اول اردیبهشت یعنی از روز دوشنبه شروع میشه به مدت 5 روز تا 5 اردیبهشت ادامه پیدا میکنه. تازه خود فلسفه این هفته زن و روز زن به راستی من وقتی تحقیقات کردم بعضی از ادبیات حتی فمینیست های اسلامی از جنس فاطمه مرنیسی استاد دانشگاه رباط مراکش و که خودشم تو فرانسه استاد دانشگاه بوده مطالعه میکنم، این اساساً برجسته کردن موقعیت خود فاطمه در تقابل با عایشه همسر محمده. این هم یه بحثی در ایران که حاکمیت شیعه وجود داره این کارو میکنن. این به این مناسبته که اینو محتوای روز جهانی رو از محتوای مبارزاتی و رادیکالش تهی بکنن همونطوری که روز کارگر تهی میکنن. رفیق فرهاد، ما این بحثو حتما ادامه میدیم در ادامه بحثمون اگه وقت داشته باشیم. دوست دارم در رابطه با موقعیت زنان و جایگاه مبارزات زنان کارگر در مبارزاتی که هر روز تو جامعه ایران هست یا مبارزات کارگری چه نقشی دارن به طور عموم؟ آیا این نقشی که باید داشته باشن زنان کارگر در این مبارزات دخیل هستن؟ اگه نیستن دلیلش چیه؟ بله، اگه به طور کل مسئله زنان بگیریم، چون نمیشه اینطوری جدا کرد که زنی که تو خیابون داره می جنگه با قوانین جمهوری اسلامی، همیشه تمام این 34 سال تو جنگ و گریز بوده، این زن کارگر نیست یا اینکه مثلا پرستار نیست یا کیه این زن. به طور کلی اگه به طور کلیش دارم میگم، با این مشخصه که در ظرف 34 سال زنان همیشه پیش قراولان مبارزه با جمهوری اسلامی بودن، تم عمری رو در جنگ و گریز با این نظام گذروندن. اگه بریم به شکل مسئله خود زنان کارگر، برای من یعنی اینطوری میفهمم موضوع رو، وقتی ما از زنان کارگر فرود از حرف میزنیم، این نیستش که زن کارگری در مثلا فلان منطقه اعتراض کرد به پلیس مثلا در مورد مسئله اجتماعی، فقط این نیست. نه، من میخواستم اینو توضیح بدم. دوست دارم متوجه تشکلایی که آیا تو این تشکلها دخیلن، تشکلای کاری. اینو میخوام بگم، حالا شکلی که من فهمم مسئله اینه که زنان کارگر فرود از جامعه وقتی نقشش اونو آدم میتونه مطرح کنه که تو جنبش‌های با مطالبات خاص خودشون اومده باشه، یعنی پرچم مطالبه دستشه. مسئله اینه که زن فرودست کارگر جامعه چه مطالبات خاصی داره و آیا اینو برافراشته، تونسته دور این جمع بشه، تونسته تو حرکت شرکت بکنه. اینو اگه بخوایم در نظر بگیریم به نظر من به طور کلی ضعیفه. البته خب معلوم مثلا ما یعنی جایی ببینیم که مطالبات زنان کارگر فرو دست جامعه اومده بالا و دهول اون مسئله زنها متشکل شدن، این هست که ما معلومه آدم فعالین کارگری میفتن تو زندان. وقتی آدم مصاحبه هایی که با همسران این فعالین کارگری انجام میشه، وقتی میخونی واقعا از یه طرف دردناکه، از یه طرف میکنی چه زنهای شجاعی و چگونه اینا میگذرونن عمرات و زندگی رو میگذرونن طوری، و وقتی باشون مصاحبه میکنن دفاع میکنن و حتی امید میدن به بقیه که دنیا تغییر میکنه، شرایط تغییر میکنه و خواهد کرد به زور مبارزات ما. ولی این به هر حال نمونه های یا زنهای پرستار مثلا وقتی که اعتصابی میکنن حرکت میکنن، منتها اینا خب نمونه هایی که در گوش و کناره به شکل متشکل به شکل مؤثر به نظر من نیست. و فکر میکنم تو سوالاتون بود که چرا.
اگه چرا اینو بخوام بگیم به قول معروف بگن اینقدر سخته مسئله، اینقدر طولانیه، مسئله اینه که به نظر من مسئله که خب جنبش کارگری ما، جنبش کارگری به طور کل مردان است، چه از نظر بافتش در نظر بگیریم، چه از نظر فرهنگی که سالهای سال مستولی شده به این جنبش کارگری و فرهنگی که الان داره به شکل خیلی شدیدتر، عمیق‌تر، مرتباً حکومت میکنه به مردم و خواهنخواه فرهنگ مردم همون فرهنگ حاکمه. جایی طبقه کارگر، ما از یه طرف این یه تناقض اینجا میبینیم، یعنی میگیم که طبقه کارگر مرد زن و مرد زن. نه، منظورم که طبقه کارگر مردان است و همچنان به نظر من فرهنگ مردان مرد سالانه درش عمل میکنه، به شکل خیلی شدید و عمیق هم عمل میکنه، و از یه طرف میگیم که تنها دهای زنان فقط در پیوند و طبقه کارگره. اینو چجوری آدم بس توضیح بده؟ در نظر من، من اینطوری توضیح میدم که وقتی که طبقه کارگر به عنوان آحاد کارگری، فرد کارگری توی جامعه هستن، اینها هیچ چیز خاصی ندارن، یعنی اونجا واقعا تو خانواده کارگری مرد کارگر هم منفعت داره که زن کارگرش بیاد کار خونش انجام بده، منفعت داره، یعنی منفعت اونجا کوتاه مدت، منفعت داره که سلطه داشته باشه در اونجا. زمانی طبقه کارگر واقعا به عنوان اینکه بهش بگیم که میتونه پرچم دهای زنم در دستش داشته باشه، که این طبقه کارگر متحد آگاهه، یعنی طبقه کارگری که میدونه که متشکل شده، آگاهی داره، به طبقه تبدیل شده در برای خود، و اونجاست که مسئله سلطه بر زن، سلطه در همه قسمت‌ها، یعنی این چیزا رو شناسایی کرده، نکته گذاشته، پرچمش بلند کرده که این منم که با تو میتونم این کار بکنم. و از طرف دیگه زنهای طبقه کارگر، زنهای فرودست جامعه، چون نمیتونیم، من به نظر من نباید فقط در زنی که در کارگاه مثلا فلان کارگاه صنعتی داره کار میکنه، بس در کل این خانواده کارگری، این زنهایی که زحمتکش فرودستن، هیچ چیزی ندارن، که یعنی از مزدشون دارن اون داره معاش میکنن، در اون سیستم مدیریت و ریاست و اینا قرار نمیگیره، یعنی حالا اگه اونطوری بخوایم معنی کنیم، یه طبقه کارگر وسیع‌تری میبینیم، زنهای پرستار و معلم و اینا نمیتونیم در اونجا در صورتی که مزد بگیرن، در صورتی که در اون قسمت مدیریت و نمیدونم در قسمت سرمایه‌داریش و ایناش قرار نگرفتن. این بوس این خانواده 5 میلیونی طبقه کارگر، زنها خب نتونستن واقعا با پرچمای مشخص خودشون، با مطالبات خاص خودشون بیان میدون، متاسفانه خیلیش کاملا قابل درکه، حتی آدم سنگینیش رو به پشت خودش هم حس میکنه، بابا زنی که میره از صبح تا شب کار میکنه، اصلش هم بیاد بچه‌شو نگرده، به غذا بپزه، رخشی لباسای نمیدونم سر در گریبون این لباس چرکایی که اون گوشه افتاده و این کارایی که تو این خونه میکنه، این کجا میرسه که بیاد تو مسائل تشکیلات و تو مسائل مبارزاتی دخالت کنه؟ اصلا آگاهی اینو چجوری کسب بکنه؟ میدونه که پدرش داره در میاد، منتها این پدر در اومدن رو چجوری به آگاهی تبدیل بکنه که بتونی سر مطالباتت مبارزه بکنی، این یه زمان میخواد و این چیزی که بورژوازی نمیخواد. معلومه همه فشار رو ما میذارن که ما فرصت فکر کردن نداشته باشیم، فرصت این که بتونیم بیایم از حقوق خودمون دفاع بکنیم نداشته باشیم، فقط بودیم دنبال یه تیکه نونی که میخوایم بزنیم سر سفره. ولی از اون طرف مثلا سخته، درسته، ولی باید کمک کرد، باید، یعنی ما زنها مثل که حتی مسئله مبارزاتیمون هم باید چند تا چیز مضاعف رو بکشیم با هم دیگه، یعنی از اون طرف هم زن خونه‌داری، هم زنی که کار میکنی، و از اون طرف هم بسی زن مبارز باشی بتونی بیای. ولی تو خود طبقه کارگر من فهم میکنم یکی از وظایف دست به نقد، این راه حل نیست. آیا مذهب هم تأثیر داره در این رابطه؟ این فقط جمله من یه جزوی تموم بکنم که فعالین کارگری، حداقل اون قشر آگاه تر کارگرا، واقعا کارگرهای مرد باید از این منافعشون بگذارن و اونجا به زنها کمک کنن، یعنی نه کمک، اصلا سهمشونه بردارن،
یعنی رفیق مرد گرامی که داری با اون زن، با من کارگر مثلا زن داری زندگی میکنی، بیا الان تو قصد درست کن و من برم کتاب هم بخونم، من برم تو این موقعیت خود حکومت ها بهش دادن. دقیقا من میخواستم همین اولش گفتم من اصلا اینو به عنوان راه حل چیز نمی کنم. یعنی این معلومه تقسیم، این به طور مشخص میگیم تقسیم کار بین زن، تقسیم کار خانگی بین زن مرد راه حل نیست، معلومه. ولی ما برای اینکه بتونیم به اون راه حل برسیم، مسئله اینه که کار خانگی باید اجتماعی بشه. این جامعه است که مسئولیت داره، این دولت هاست که باز امکانات بده. اینه. ولی مایی که میخوایم از این کوره راه بگذریم، نمیتونیم که بغل دستی خودمونم اچاف کنیم، سلطه داشته باشیم بغل دستی خودمون. این یه بخش خیلی عظیمه. یعنی من فکر میکنم واقعا باید کار کرد. ما که اون دوران 57 و قبل از انقلاب اینا بودیم، واقعا بود و حتما هم الان هست. مثلا این کار کنم حتما مسئله فقط چند نفر از فعالین معروف نیستن، حتما کسانی که فعال این جنبش ها هستن به این مسئله کار میکنن، ولی کمه. منطقه بعد مسئله فرهنگیشه. واقعا طبقه کارگر باید با مسئله مدساله به نظر فرهنگی برخورد بکنه. یعنی اصلا جای گذشت نداره، نه برای خود کارگر. اگر تو میخوای، یعنی ببینید اینجا حالا بگذار به این شکلی مثلا برخورد کنیم که مثلا خیلی ها میان مطرح میکنن که احزاب که زنان باید به طبقه کارگر بپیوندن، جنبش زنان باید به اون بپیونده. اینو بس ملموسش کرد. یعنی تو طبقه کارگر البته از زن و مرد تشکیل شده، ولی اینی که باید پرچم تو بلند کنیم. اتفاقا این طبقه کارگره که مسئولیت اینو داره. من اصلا در مورد سختیش و مسائل اینا کاملا مشخصه. یعنی آدم یه وقتی احساس شرمندگی میکنه که مثلا وقتی فعالین کارگری با اون بدبختی دارن مبارزه میکنن، مثلا کمبودا رو بیاد مطرح کنه. ولی این کمبودها کمر ما نمیشکنه، کمر ما رو شکست 57. وقتی اگه با این کمبود عمل نشه، نیمی از جامعه تحت فشاره، نیمی از جامعه داره لیبرال ها، نمیدونم کسانی که فمینیست هایی که طرفدار رژیمن، اینا میخوان رهبری رو در دست بگیرن. و تا زمانی که طبقه کارگر به خودش نجنبه، واقعا اون نباشه که پرچم رهای زن رو بیاره بالا، مطالبات رو بیاره مطرح کنه، مطالبات و خودش رو درگیر کنه در این مطالبات. و زنان، من اینجا اصلا نقش زنان کم نکنم، معلوم نقش عمده با زنانه، ولی زنان کارگر، زنان فرودست تو پرچه مطالبات خودشون رو نیارن، دول این متشکل نشن، من فکر میکنم که کار به جای پیشتی میره. یعنی نیمی از جامعه رو ما حداقل گذاشتیم کنم. فکر میکنی این مطالباتی که مجنوش داره روش صحبت میکنه به خاطر اینکه زنان بتونن تو نقش داشته باشن در مبارزات، بتونن در تشکلهای کارگری نقش واقعی رو ایفا کنن، این مطالبات باید چی باشن به نظر؟ به طور کلی اگه بخوام بهش پاسخ بدم، مطالبات زنان به خصوص زنان کارگر در جامعه امروز ایران برخورداری از برابری حقوقی اجتماعی و مهمتر از دوتای اول اقتصادی. بنابراین زن باید برای این از این حقوق برخوردار باشه. وقتی اینو ریز بکنی، یعنی به عنوان یک عنوان، وقتی ما میگیم برابری زن و مرد در کلیه شؤون اجتماعی، سیاست، اقتصاد، فرهنگ، مدیریت، همه اینها خیلی مطالبات ریزتری رو در بر میگیره که آدم میتونه در قطعنامه ها توضیح بده که چیا هستن. در زمینه اجتماعی کردن کار خانگی چیه؟ در زمینه مدیریت در محیط کار چیه؟ در مورد حضور در تشکل‌های کارگری و مبارزاتی چیه؟ همه اینا رو میشه توضیح کرد. در مورد حضانت و سرپرستی کودکان چیه؟ در مورد اشتغال چیه؟ در مورد حق تحصیل چیه؟ حق همه اینها، سفر، کلن با جزئیات میشه در. تا من میخوام یه نکته رو بگم. ما در حال حاضر در جامعه ایران با یک بحران اقتصادی مزمن روبرو هستیم که خطرات انفجاری داره. واقعا این رو من نمیگم، اینو خود اصلاح طلبان حکومتی با زبان بی زبانی اقتصاددانش میبینن. در این بحران اقتصادی و طی 35 سال گذشته به اعتراف خود مقامات جمهوری اسلامی، کارگران زن محرومترین بخش طبقه کارگر بود.
این بحران همچنان ادامه داره. حسن روحانی دولتیه که باید نیازهای سرمایه رو پاسخ بده، نه نیازها و مطالبات کارگران رو. برای پاسخ دادن به نیازهای سرمایه در کشوری که ما با یک حاکمیتی روبرو هستیم که هم نماینده سرمایه است و هم نماینده خدای سرمایه، دین اسلام یک دینه بدون هیچ گونه تعارفی، هیچ کسی هم بهش ناراحت نشه، دین اسلام یک دین زن ستیز و مرد سالار. این حکومت نماینده جفتشه، هم نماینده اسلام و دین اسلام، هم نماینده سرمایه است و در نمایندگی کردن سرمایه با گام‌های بلند داره قدم برمی‌داره که سیاست‌های نئولیبرالیسم در جامعه ایران رو پیاده بکنه. تیم اقتصادی براش سازمان داده که تجربهش رو اگه بخوایم بررسی بکنیم مصیبت بار بوده برای آفریقا، آمریکای لاتین، کشورهای آزاد شده از اتحاد شوروی و همه کشورهای دیگر. بنابراین در چنین موقعیتی شما تصورش رو بکنید، زنان از بازار کار بیرونن و مرتب قوانین غیر حمایتی، نه حمایتی، از زنان داره در مجلس کارگزاران رژیم تصویب میشه و چند روز پیش زنان خواهان شرکت و حضور در همه رشته های تحصیلی بودن، شما شنیدید، زنان خواهان اشتغال در بازار کارن چون فقیرن. الان من یه اشاره ایم، یه برگشتی هم به صدر اسلام میکنم که بگم که چی میخواد. در چنین شرایطی در آستانه این هفته زن هم خامنه ای صحبت میکنه، میگه برابری جنسیتی و حق اشتغال این مزخرفات غربیه، میگه مسئله اصلی زن اشتغال نیست. ببینید پایه های خانواده رو محکم بکنید. در دانشگاه آزاد رشته ای رو گذاشتن تحت عنوان رشته خانه‌داری برای زنان، که هرچه بیشتر زنان رو در این بحران اقتصادی که نیروی کار طبقه کارگر باید بیکار باشه تا اون نیرویی که بر سر کار بیشتر استثمار بشه و بهش فشار بیاد، زنان رو میفرستن خونه. این مسئله در صدر اسلام هم بود. ببینید زنان صدر اسلام اینجوری نیست که آیه سوره نساء در قرآن اومده همینجوری به اختیار محمد اومده، نه، زنان صدر اسلام، زنان فقیر صدر اسلام هم علیه آل محمد و آل محمد و مردان آل محمد شوریدند، خواسته هایی داشتند، اعتراض داشتند و محمد با خدای خودش رفت به سراغ این که پاسخ زنان رو بده و سوره آیه 32 و 34 سوره نساء رو براش اون آورد که بعضی از شماها بر بعضی دیگرتون برتری هستید و همونجا بود که موقعیت فرودست زنان رو در قرآن تثبیت کرد و به دنبال ادامهش داد. این بحث اقتصادی بود. چرا؟ در اون دوران مکه تجارت میکرد، مدینه‌ای ها کشاورزی میکردن، یهودی های سه طایفه بنی قینقا، بنی قریزه، بنی نذیر که کشاورزی میکردن، مردان مهاجر محمد هم که همراهش به مدینه سفر کرده بودن هیچ گونه اقتصادی نداشتن اون موقع. در آغاز تنها منبع درآمدشون غزوه ها بود، یعنی حمله کردن به قبایل ضعیفتر و تاراج اونها. زنان که فقیرترین بخش بودن، هیچی نداشتن، اونا میخواستن در جنگ ها شرکت بکنن برای اینکه جنگ و به دست آوردن غنایم منبع ثروتمند شدن مردان در اون جامعه بود. اونجا بود که محمد با خدای خودش مشورت کرد و بهشون گفت شما نمیتونید در جنگ ها شرکت بکنید، چون به دست آوردن غنایم باعث ثروتمند شدن زنان و استقلال اقتصادیشون بود. اونجا بود که نذاشتن این کار بکنن. امروز هم همین جوریه. خیلی سوره های آیه های دیگری هم هست که محمد به زبان بی زبانی گفته که زنان از خودشون اختیاراتی ندارن، برده مردانن، با آنها نیکی کنید. یا مثال های دیگری هم هست، مثلا در دوره خود محمد از ابوبکر، یکی از نزدیکان محمد که حدیث های محمد رو روایت کرده و بخاری بهترین و صحیح ترین حدیث ها رو جمع کرده، وقتی که ایرانی ها گویا بعد از مرگ نوشیروان تصمیم میگیرن که یک زنی رو، دخترش رو به جاش، بس بر سر قباد و دختر نوشیروان بوده، به جاش بذارن، محمد وقتی اینو میشنوه میگه آنهایی که سرنوشت خود را به دست زنان میسپارن هرگز سعادتمند نخواهند شد. این دین زن ستیزی اسلام که جمهوری اسلامی همچنان این رو ادامه داده در طول حیاتش به اونجا برمیگرده. اما میخوام بگم که موقعیت به نظر من نظرم اینه، دارم اینه، اسلام در زمینه زن رفرم پذیر نیست، فقط زمانی ادب خواهد شد، رفرم پذیر نیست، خودش ماهیتا ادب خواهد شد که جنبش کارگری ایران و طبقه کارگری ایران
قوی مستحکم به میدان آمده باشه و زنان پرچم خواسته و مطالباتشون رو بلند کرده باشه. منتها نکته ای رو بگم، ببینید رفقا، واقعا کارگر مرد مردسالار نیست، ماهیتا به دلیل موقعیت اجتماعی. من میتونم بپذیرم که مردان اطراف محمد در صدر اسلام، ابوبکر، علی، عثمان، همه اینها به دلیل اینکه همشون از ثروتمندان بزرگ مکه بودن، برای حفظ موقعیت اقتصادیشون به محمد و اسلام پیوسته بودن. شما برید تحقیق بکنید، اونا برای حفظ منفعت سرمایه به اسلام پیوسته بودن، ولی کارگر منفعتی در اعمال ستم بر زن نداره. کارگر منفعتی نداره اگر در خانه چی؟ در خانه هم نداره، واقعا نداره کارگر. چرا؟ چرا مرد کارگر حاضر از رنج زن کارگر شد در خونه ببینه؟ چرا؟ شما به من بگی فلسفه این کار چیه؟ این مرد کارگری که من خودم شخصم میخوام این، شاید این مثال مناسب نباشه، 21 سال تمام با همسرم کارگری کردیم جفتمون. برای من چه خوشایند بود وقتی و از سر کار شاق که هر جفتمون روی باند کار میکردیم برگردم خونه، من پام رو مبل بندازم، ایشون جارو بکشه، غذا درست کنه، بچه ها رو تر و خوش کنه و لباس ها رو هم بشوره. چه خوشاینده ای؟ ولی این واقعیتیه که وجود داره. میخوام این نکته رو نتیجه بگیرم. به دلیل موقعیت اقتصادی طبقه کارگر، ماهیتا کارگر مرد سالار و زن ستیز نیست. اما این فرهنگ در جامعه وجود داره. این فرهنگ مال خود طبقه کارگر نیست. بهش تزریق شده. بهش القا شده. کارگر، من میخوام دو نکته رو از بحثی که مرنوش مطرح کرد بگم که بهش بگم. ببینید، زن در جامعه ایران هیچ چاره‌ای جز مبارزه کردن نداره برای رهایی خودش. کارگرم، طبقه کارگر، همین که شما میگی جنبش کارگری ما مردان است، این جنبش کارگری مردانه در جامعه ایران هیچ راهی نداره برای رهایی خودش، این که زنان کارگر به جنبشش بپیوندن. بنابراین باید ابزارها و مکانیزم‌های پیوستن زنان به جنبش و حرکت‌های کارگری رو فراهم کرد. دوستان، ما باید بحثمون رو یک کمی خلاصه کنیم، جمع کنیم. متاسفانه شما ما رو هدایت کنید مادر. متاسفانه زیاد وقت نداریم. رسید که این موضوعی که من مایل بودم سر این موضوع فقط یک کمی کوتاه صحبت کنی، چون من میخوام دوست دارم روی دستمزدم یه مقدار کوتاه صحبت کنیم و مطالباتی که باید اول ماه مه مطرح بشه و نزدیک ما. ببینید، سر این مسئله مرد کارگر ماهیت هم مرد سالار نیست، اصلا مسئله ماهیت چیه؟ ببینید، ما توی جامعه سرمایه‌داری زندگی میکنیم. مسئله مذهب، از نظر من مذهب ناسیونالیسم، مسئله فقط ایران نیست، دو مال طبقات دیگری که به طبقه کارگر در جنبش نه دقیقا بذارید من اینو بگم. من اول توضیح دادم، گفتم که فرهنگ حاکم فرهنگ طبقه حاکمه. این حرف خب، یعنی و این اینو به عنوان اصلا شروع بحثم به مسئله فرهنگیش گرفتم، این هستش. منتها مسئله اینه که وقتی شما تو جامعه سرمایه‌داری زندگی میکنی، بابا جون، شما من کارگر میخوام برم کار بگیرم، من ماهیتا نباید طرفدار رقابت باشم، درسته؟ بابا اگر این شکلی که شما ماهیتا ندارین معنی میکنی، یعنی طبقه کارگر به نفعش نیست که بیافتن به رقابت با هم دیگه، سلطه داشته باشن با هم دیگه، تمام اینا بشه به نفعش به شکل واقعی نیست. ولی چیزی که موجوده اینه، یعنی همون تفرهنگ حاکمه که بر ما هم حاکمه. من میخوام برم کار بگیرم، معلومه ما 10 نفر میریم، من باید بهترین، این که من بهتر از شما هستم به کارفرما ثابت بکنم تا اینکه من استخدام بکنه، یعنی در واقع چند نفر زیر پام له بکنم تا بتونم کار بگیرم. این رقابت خود کارگر درست نکرده. نه نه کارگر متقاضی کار درست نکرده. ببینید، شما شما گذاشتن برای شما یه چیزی شما یه چیزی در نظر نمیگیری که کارگری که مثلا وقتی آگاه هست به منافع طبقاتیش، وقتی که به شکل طبقه کارگر حرکت میکنه، تا اینکه آحاد کارگر در همین جامعه زندگی میکنن، همین فرد به اون نسبتی که آگاهی طبقاتی پیدا میکنن، میتونن حول منافع طبقاتیشون جمع بشن، اونی که میذارن وسط، به همون نسبت از فرهنگ حاکم کنده میشن، به همون نسبت بر علیه سلطه هستن، به همون نسبت برای تمام چیزایی که تو اون جامعه هست. اگه اجازه بدید من این بحث یعنی قطع کنم، چون دیگه ببینید این بحث مهمی هم هست به نظر من، حتما مهمه، حتما در برنامه‌های بعدی روی مسئله صحبت خواهیم کرد اگه شما دعوت ما رو باز قبول کنید. ولی در رابطه با مسئله دستمزد، تفاوت بین دستمزد زن و مرد چرا وجود داره؟
من دوست دارم خیلی کوتاه صحبت کنید و سوال دیگه ای هم در این رابطه در رابطه با دستمزد از شما هم دارم اگه فرصت بشه. خب من خب خیلی خلاصه میکنم، مشخصه توی جامعه کلن توی جامعه سرمایه داری این از منطق سرمایه داری که همیشه و اخشاری از جامعه ضعیف از همون طبقه ضعیفتر قرار بگیرن و اخشار دیگه بتونن بهش سلطه داشته باشن. چرا سلطه؟ حالا من هنوز تو همون افکار بحث قبلی همون هستم، ولی به هر حال منظور این که اون تفاوت بین اینها گذاشته بشه به خاطر چه؟ اینا مکانیزم هایی تو جامعه سرمیده برای اینکه بتونی نیروی کار ارزش کار بیاری پایین تر، نیروی کار ارزان تر داشته باشی و همیشه یه ذخیره نیروی کار داشته باشی. و از اینجاست که بعد کجا زورشون بیشتر میرسه معلومه، مثلا زنون یا مثلا افغان ها مثلا تو ایران در نظر، یعنی اون اقلیت هایی که این امکان هست که بشون فشار بیشتر بیاری. و مسئله دست به طور کلیش من دارم میگم این اگه این از منطق سرمایه داری بلند میشه، این چجوری عمل میکنه تو جامعه سرمایه. ولی اینه که زن ها به هر حال از مسئله همچنان کار زنانه به عنوان یعنی مسئله خانه داری دادن، مسئله بچه زاییدن دادن، اینها از نظر کارفرما ها کم سودتر واسه شون، اینها همچنان اینا رو میاره پایین تر. و شاید من بس اینو خلاصه کنم به همین، یعنی میگم که بله صحبت میشه که دستمزد باید بر طبق تورم باشه. آیا این صدق میکنه در ایران با توجه به اینکه خط فقر در ایران حقوقی نزدیک به 2 میلیون میباشه؟ به نظر من امروز همین الان با نگاهی به جدول دستمزدهای افزایش دستمزدها یا من میگم جدول انجماد و کاهشات از جامعه ایران، ماده 41 قانون کار جمهوری اسلامی از نظر من بی ارزش ترین ماده است. یعنی چی؟ تورم چیه؟ بابا جون اصلا حقوق طبقه کارگر به عنوان طبقه کارگر صدها قدم بعد تورمه. سالهای سال شما برید جدول خود شورای عالی کار رو نگاه بکنید که منتشر شده در 35 سال گذشته، حقوق کارگر هیچ سالی توی این سالها متناسب با تورم افزایش پیدا نکرده. یعنی تورم اینجاست، دستمزد کارگر اینجاست. بنابراین شما اگه بخوای مثلا در سال 93 بر مبنای 36.7% حقوق کارگر رو افزایش بدی، این میشه 700,000 تومان. 700 هزار تومان کجا؟ 2 میلیون تومان تازه بر مبنای شاخصهایی که خود جمهوری اسلامی تعداد زیادی از کالاهای مورد نیاز رو از سبد هزینه‌های زندگی کارگران حذف کرده میگیم 2 میلیون تومان. من باور کن اصلا به این ارزشی براش قائل نیستم دیگه. از این به بعدم شاید واقعا نگم افزایش دستمزد کارگران بر مبنای تورم، چون این تورم رو اونا اعلام میکنن، بانک مرکزی اعلام میکنه، هر سال یک با اسفند ماه میان یک تورم رو اعلام میکنن تا بر مبنای اون تورم که در سال گذشته آمارگیری میشه دستمزد سال آیندهش رو تعیین بکنن، که خود اینم جعلی تقلبی فقط به خاطر اینه تو اون مقطع حقوق رو تعیین بکنن. بدتر از اون حقوق کارگر زن، همینجوری که مرنوش بهش اشاره کرد، من میگم وقتی اینا موقعیت فرودست و دست دوم رو برای زن در جامعه هم سرمایه داری هم اسلام قائل میشه، خب دستمزدش هم بر مبنای موقعیت اجتماعیش تعیین میکنه. مهنوش در آخر شما چه پیامی داری به مناسبت اول ماه مه که به زودی به استقبالش میریم؟ من هیچی امیدوارم که واقعا روزنه های بهتری ببینیم در سال جدید تا اول ماه سال دیگه، و اینکه مبارزات کارگری به تشکل های بیشتری، به اینکه واقعا ببینیم که اتحاد و تشکل کارگرها هر روز در ایران قوی تر میشه. خیلی ممنون. شما اگه حرفی دارید؟ من فقط یه نکته رو میگم. من میگم زنان کارگر و مردان کارگر به تاریخ جنبششون برگردن. از این تاریخ جنبششون یک صفحه‌شو میگم. در اعتصاب کارگران شرکت نفت، کمپانی انگلیسی نفت در آبادان در سال 1308، زنان کارگر هم کارگر کمپانی بودند، به شدیدترین شیوه استثمار می شدند و هم در مبارزات کارگران و بخصوص در این اعتصاب بزرگ کارگری که کمپانی انگلیسی رو وادار به قبول خواستای کارگران کرد، زنان وسیعا تحت رهبری زهرا محمد صادق شرکت کردند. و
و طی سالهای گذشته ما در اکسیونهای کارگری حضور زنان رو دیدیم. ما در مبارزات کارگران در حالی که مثلا میگم در دهه 60 دهه 60 و 70 حقوق کارگران منجمد شده بود، انجماد شده بود به خاطر جنگ و به خاطر جلوگیری افزایش تورم، زنان مبارزات وسیعی رو در کارخانه ها برای افزایش پاداش های محیط کار، برای بالا بردن سطح زندگیشون انجام دادن. و توی جنبش 80 این حرکتی که سال 88 اتفاق افتاد، صف اول زنان بودن، زنان مبارزی که مورد نظر اینه. در تشکل های کارگری هم، در حوزه های کارگری هم الان ما نشانه های از حضور زنان کارگر رو میبینیم. اینو تقویت بکنید، اینو ادامه بدید، در اول ماه مه هم همین کار بکنید. من خوشحال میشم هر سال در اکسیون های اول ماه مه زنان رو میبینم. براستی خیلی ممنون از حضورتون، از اینکه دعوت منو قبول کردی. خیلی ممنون، تشکر. و تشکر از شما بینندگان گرامی که تا این لحظه با ما بودید. به امید اینکه در روز اول ماه مه با صفای عظیم در خیابان‌ها با هم این روز رو گرامی بداریم. تا برنامه بعد، بدرود.